درود بسیار به شما عزیزان، همراهان، هر کجا که هستید. درود به همه عزیزانی که خواستار پس گرفتن کشورشان هستند از اشغال ملایان و خواستار ساختن کشوری هستند که در آن همه ایرانیان آزادانه زندگی کنند و در چارچوب قوانین متمدنانه و امروزی زندگی رو به آینده‌ای داشته باشند سرشار از شور و نشاط و سازندگی. و اما عارفی رو نقل میکنند که از او پرسیدند که حاصل عمر چیست؟ گفت بیشتر مانی بیشتر بینی. هرچه عمر طولانی تر باشه اتفاقات، رویدادهای بیشتری رو میبینیم. بسیارم روشن. برای همه ما همینه. هرچه طولانی تر زندگی کردیم تجربیات و رویدادهای جدیدی رو شاهد بودیم. یکی از اتفاقات یا رویدادها یا هر چه اسمشو بذاریم پدیده است یا پدیده هایی است شبیه هم و اون پدیده ها رو با عناوین مختلف تعریف و به اصطلاح تشریح کردن. فرصت طلبی بعضیا اسمش دادن، بعضیا اسامی دیگه بهش دادن، تغییر و تحول اسمشو گذاشتن به نحوی و اسامی مختلفی. خلاصه کنم این که مثلا این چپ‌های ایرانی بعضن یادمون نمیره در سال 57 نمونهش همین آقای مهدی فلاحتی رو که من در عنوان برنامه بهش اشاره کردم، اینها در بوقها دمیدن در چنین روزهایی در همون 57 که محمد رضا شاه پهلوی پادشاه ایران و نظام حاکم بر ایران یکی از متحدین و دوستان نزدیک آمریکا بود. حالا آمریکا چه بر سرش آورد در دوره جیمی کارتر رو به تعهدات خودش عمل نکرد و اینا بحث‌های دیگری است، فعلا مورد بحث نیست. اما این دوستی که در یک مجموعه دوستان آمریکا و همراهان آمریکا در برابر اون زمان دو قطبی بودن جهان، شوروی و متحدانش و اقمارش بود، اینها در بوقها دمیدن که شاه نوکر آمریکاست. شاه نوکر آمریکاست و ما ایران زیر سلطه آمریکاست و باید ما مستقل بشیم. آزادی هم که گفتن دیگه، آزادی هم همراه با آخوند و فدایان اسلام و حزب توده و بقیه همه نویسنده و روزنامه نگار و مجاهد و همه اینا هم یه آزادی استقلال که این از آمریکا ما نوکر آمریکا هست اینجا داشتیم. آزادی هم همین. هیچ کدوم شاید فکر نکنه آقا تو یه آزادی در نظر داری میخوای قوانین مارکسیستی لنینیستی مائویستی رو اجرا کنی، اون آزادی این قوانین شریعت و بعدش هم جمهوری اسلامی. بله رأی میدیم، نه یک کلمه بیشتر نه یک کلمه کمتر. حالا این آقای مهدی فلاحتی من نمیخوام سابقه آدم ها رو حالا اونقدر چیز نیست که بشکافیم، فکر میکنم در جریان به راه کارگر سازمان کمونیستی راه کارگر بود. به هر حال الان همین آدم میاد و چه میکنه که خب ما ترامپ شما رو شاهزاده رضا پهلوی که به رهبری قبول نداره. یعنی همین آدم هایی که نمونش همین آدمه که اون سالها میگفتن چون روابط دوستان نوکر آمریکا، الان رسما دارن میگن که آقا شما آمریکا باید رهبر درست کنه، شما رو قبول نداره. کسی از آمریکا نخواست اینو، از مردم ایران. مردم ایران از ترامپ نخواستن که براشون رهبر انتخاب کنه. مردم ایران چرا که خواستن همراهی بوده که ترامپ هم آمده و گفته بله همراهی خواهیم کرد. حالا آیا به قولش، به وعدش، به تعهدش عمل بکنه یا نکنه نشونه ها حکایت از این داره که عمل خواهد کرد تا اینجایی که هستیم. خب حالا بذارید اول حرفای خود آقای فلاحتی رو ما بشنویم و بعد من واقعا خواهش میکنم از کسانی که میتونن، که میگم چه کسایی هستن میتونن ایشونو برگردونن والا قضیه رو بکنن. هم میبینیم چرا پارلمان اروپا همین هفته پیش دعوت از شاهزاده برای سخنرانی رو رد کرد؟ کی میخوایم بفهمیم؟
که نباید تو توهمات و تخیلات خودمون سیر کنیم. پارلمان اروپا یعنی نمایندگان 27 کشور عضو اتحادیه اروپا، دولت ترامپ هم که میدونیم شاهزاده رو به عنوان تنها رهبر اپوزیسیون ایران نمیشناسه. کدوم کشوری که شاهزاده رضا پهلوی رو به عنوان تنها رهبر مخالفان ایران بشناسه؟ هیچ کشوری. نمیتونی نماینده یا رهبر مردم ایران باشی و نماینده یا رهبر کردها و بلوچ‌ها رو در کنار خودت نداشته باشی. نمیتونی دانشجوهای ایرانو که بخش قابل توجهشون جاوید شاه نمیگن نداشته باشی. نمیتونی زندانیان سیاسی رو که بیشترشون با حکومت پادشاهی مخالفن نداشته باشی. ما همش هورا بکشیم بگیم جاوید شاه چه نتیجه عملی و استراتژیک داشته تا حالا. بله. شما رو قبول نداره، اتحادیه اروپا پس گرفته، شما رو قبول نداره، بنابراین پس یعنی رهبر کسی که باید اینا رو قبول کنه. یعنی اینا باید از نظر یک مارکسیست سابق و حال و فیزاته این نگاه باید چی؟ اگه قبول نکنن نیست. اینی که در ایران دارن میگن و اینا برای خودشون میگن، مهم نیستن. این اهانت مستقیم به مردم ایران. هر تعدادی هستن، 10 نفر هستن، 10 میلیون هستن، 15 میلیون هستن، هر تعدادی که هستن. بعد راه حل آمریکا قبول نداره. همین راه حل های که این بر اونور گفته میشه، این بر چوبلای چرخ مردم گذاشتن هایی که به این شکل بیان میشه که چی؟ شما نماینده کردها رو کنار خود ندارید، نماینده بلوچ ها رو کنار خود ندارید با همین داد و قالایی که براهنن، اینو ندارید، دانشجویان فلان ندارید. اولا شما بفرمایید نماینده کردها چه کسی هستن؟ چه کسانی هستن؟ اینهایی که اطراف شما هستن اینا کجا انتخاب شدن؟ امثال آقای مهتدی و بقیه و یا اگر مورد اشاره شما هستن کجا انتخاب شدن به عنوان رهبران مردم کرد؟ اینا حتی در حزب خودشون کموله هم قبول ندارن. بعد نکته این که به هر حال شما موافق باشید دوست دارید ندارید، مردمی در ایران آمدن، اکثریتی تعداد قابل توجهی هر چقدر که بخواید بگید، و در همین خارج کشور خب دیدید دیگه، در همین واشنگتن دیدید، در تورنتو دیدید، در همون اروپا دیدید، در همین مونیخی که چون برای شما مهمه میگم اون کنفرانس امنیتی مونیخ دعوت کرده ایشونو دیدید، چه جمعیتی آمدن، دوسلدورف، هامبورگ، ونکوور و همه جای دیدید. درست؟ بنابراین در مجموع بزرگترین جمعیت هست نسبت به بقیه. قاعدتا اون احزاب کوچیک هست. شما مرحوم لنین هم که این حرفا رو زده یه جورایی که اون همسیبیل شما که استالین باشه که همین حرفا اون کوچولو موچولوها خب اونا هستن که باید برن بگن آقا ما هم هستیم. اگه مسئلهشون وطنه، اگه شما یه مهدی فلاحتی هم مسئلهتون وطنه، من اینو میفهمم شما هرچند اومده گفته، ولی من اینجا میخوام اشاره کنم از آقای جوانمردی به آقای جوانمردی، علی جوانمردی، به آقای شهریار نامدار که اگر همچنان مثل دور اول پرزیدنت ترامپ ریاست جمهوریش همچنان نفوذ داره در وزارت خارجه چون دخترشون در اونجا هست، مورا نامدار نفوذ داره همچنان در صدای آمریکا، همون که آخرین رئیس صدای بخش فارسی رو عملا انتخاب کردن ایشون در پایان دوره ترامپ. اگه دارن هرچه سریعتر بردارن ببرن ایشون اونجا، این همه داره تلاش میکنه رگای گردن این سوسیس آرزومانیان زده بیرون، هرچه سریعتر ببرین. بسیار دوری جستن از کفار یکی از شرطها بوده برای مسلمانان در اون زمانهای مختلف. الان ایشون هم به زعمی به تعبیر چنین کرده، ببخشید به این صراحت و اینا میبینید مغلطه کاری از این روشن‌تر نمیشه. بردارید ببینید و به خصوص آقای جوانمردی توجه کنید که مهدی فلاحتی، چون من ایشون رو خیلی خوب میشناسم از رادیو فردا تا اینجا، زندگی شخصیشون هم به خودشون مربوطه. اینکه به 4 همسر داشته و تا اونجایی که من اطلاع دارم 4 تا چه کرده، پرونده سازی برای یکی یا کتک زده، اینا به خودشون مربوطه و همسرانشون که شاکی بودن. وارد زندگی شخصی نمیشه، هرچند هر چهره ای که عمومی هست زندگی شخصیش هم در معرض قضاوت هست. اینا به جای خود.
ولی آدم رئیس بازی است. هر رئیسی که بیاد بسیار. خود شما آقای جوانمردی شاهد بودید در زمان ستاره درخشش، اینا رو دلیل دارم میگم، هدف دارم. زمان ستاره درخشش تمام متملقین ستاره درخشش رو همه رو جا کرد. در تملق و چاپلوسی و رئیس بازی چجوری جا کرد؟ با سرودن شعر برای در ستایش ستاره درخشش که به گوش بنده هم رسید. یه همچه کارهایی کرد و شد دست راست ستاره درخشش گفتن و اینا. بنابراین شما بالاخره رئیس اداره شدید، مشاور هستید، مشاور رئیس رسانه‌های جهانی آمریکا هستید. هر آدمی هم در هر مقامی بالاخره از تملق و چاپلوسی اینا بدش نمیاد و ایشون هم تخصص در این زمینه داره، حتما به درد خواهد. بنابراین هر چه سریعتر بردارید و اونجا این منبر صدای آمریکا هم که همین سیاست رو داره، اصلا کار به ایران و آینده ایران و اینها و چه خواهد شد چه نخواهد شد، چه کنیم چه نکنیم، یه بحث دیگه است. ولی اصل قضیه این که چگونه این خواست عده‌ای از مردم ایران رو نادیده بگیریم در رأس دستور هست، دستور کار هست، دستورالعمل هست و چه کسی بهتر از مهدی فلاحی. اینی هم که گفته بود وقتی اومده بود از صدای آمریکا بیرون باز خرید کرد یا هرچه، که من دیگه جای صدای آمریکا بخوان بر نمیگردن و جایی که ارباب باشه و اینها بر نمیگردم و این صحبت. اینم یه شکری خوردن نادیده بگیرید، خود ایشون هم نادیده خواهد گرفت. بنابراین برگردم به سر مطلب، این که چون این حرفایی کسی دنبال این نیست که آمریکا رهبر بتراشه برای مردم ایران، اتحادیه اروپا بتراشه برای مردم ایران. خب همین اتحادیه اروپا بغل میکرد، عرض کنم خدمتتون، مسئولای جمهوری اسلامی رو، همین آقای مکرون رئیس جمهور فرانسه که ظریف رو بغل. بنابراین پس اینا مشروعیت از نظر شما مشروعیت دارن، جمهوری اسلامی، چون اتحادیه اروپا قبولشون داشت، چون بایدن اینا رو قبول داشت، بنابراین مشروعیت دارن از نظر شما. و به این اصلا توجه در یه همچین نگاهی که هست توجه نباید کرد که آقا این اتحادیه اروپا که آمده سپاه پاسداران رو گذاشته در فهرست تروریست ها، یا آمدن مواضع نزدیک به مردم گرفتن، یا ترامپ آمده چون این کرده، یا بقیه، ناشی از چیه؟ ناشی از جنبش مردمه. مردمی که آمدن در خیابون ها، هر تعدادی هستن، هر چند میلیونی هستن، هر 2-3 نفری هستن، اینقدر قدرت پیدا کردن که اثر گذاشتن روی تصمیم گیری به اصطلاح واشنگتن و اتحادیه اروپا و جاهای دیگه. خب اینا چی گفتن؟ چی میگن؟ چی میخوان؟ خب این احزاب کوچک و این آدم هایی که شما در بوق کردید و بزرگشون میخواید بکنید، در هر حدی که هستن اینا هستن که باید برن و به شما که فرانسه هم سر کشیدید میدونید در اونجا این سیستم یا شیوه ائتلاف به چه گونه ای هست، به چه شکلی هست. و در تمام دموکراسی ها گاه البته هست احزاب بزرگ که برای داشتن اکثریت میان، ولی آیا اینا احزابی یا افرادی هستن که یک سری از این افراد که مورد نظر هست و تبلیغ شده فاند بگیران حرفه‌ای هستن، مثل اون جیغ بنفش و بقیه و رهبران پلاستیکی هستن که از دولت‌های قبل و جای دیگه خواستن اینا رو به عنوان رهبر غالب کنن به مردم ایران. بگذاریم از این رهبران پلاستیکی فعلا. آنچه که مهدی فلاحتی گفت در اینجا ما دیدیم این هستش. رگای گردن مثل سوسیس آرزومانیان اومده بیرون. یک زمانی روابط دوستانه با آمریکا، نوکری آمریکا تبلیغ میشد از طرف چپ‌های کوچک و بزرگی که بودن، مثل همین
مهدی فلاحتی تا حزب توده و بقیه، الان اینکه رئیس جمهوری آمریکا مثلا شاهزاده رضا پهلوی رو تایید نمیکنه، این قبول نیست. اون مردم ایران بیخودی دارن میگن، اهانت مستقیم این گونه به مردم ایران. اینها همه در یک بستر فرصت طلبی قابل تعبیر و تفسیر هست که من همینجا باز دوباره توصیه میکنم حضراتی که میتونن اسم بردم برگردونن این بابا رو به صدای آمریکا، برگردونن، چون به دردشون میخوره برای چون شیوه عملی که در صدای آمریکا هم جاری هست، بخش فارسی صدای آمریکا. در حال بیشتر مانی بیشتر بینید، حاصل عمر چنینه و ما بسیار دیدیم. گفتنی ها بسیاره، خواهیم گفت در ادامه راه همراه با همه عزیزانی که خواستار پس گرفتن ایران هستند و مسئله اساسیشون ایران هست، ایرانی که هرگز نخواهد مرد. به همت مردمان ایران، مردمان ایران که در سراسر جهان در یک همبستگی ملی بی سابقه همراه هم شدند برای رسیدن به چنین هدفی. ایرانی که برتر از هر عقیده سیاسی و هر اندیشه سیاسی است، که همه عقاید و اندیشه های سیاسی برای رسیدن به یک هدف هست، اینکه اونها که درست است، اونها که درست و خیرخواهانه است، زندگی بهتر برای انسان بی تردید خواهد آمد.